مادر بیا که گریه امانم نمیدهد، دنیا علاج درد نشانم نمیدهد. از بس دچار حسرت و بغض و مصیبتم، دیگر هجوم غصه تکانم نمیدهد. مادر بیا که شانه به جز شانه ات نماند، شمعی به پای پیکر پروانه ات نماند. مادر خلاف باور تو بخت من شگفت، اما کنار دختر دیوانه ات نماند. مادر هنوز عاشقم و غرق آتشم، درگیر روزگار بد و حس سرکشم. لطفا نگو که باز چرا گیج ساکتی، عاشق نبوده ای که بدانی چه میکشم. مادر بگو که حال مرا درک میکنی، اندوه سن و سال مرا درک میکنی. بگذار تا برای خودم زندگی کنم، این خواهش محال مرا درک میکنی. گرچه تو پیر و خسته شدی من جوان شدم، رنج تو را و درد خودم را زبان شدم. از انزوای سرد و سیاهی و خستگی، غوغای بلخ و غلغله بامیان شدم. اما نشسته غده بدخیم در سرم، تغییر خورده است به هر چیز باورم. تغییر خورده است زمین و زمان من، حالا که من مهاجر یک شهر دیگرم. فریاد شیر و عشق و جنون است دخترت، هم روزگار بخت نگون است دخترت. با 100,000 بغض فرومانده در گلو، زندانی سکوت قرون است دخترت. مادر مرا ببخش که بسیار خسته‌ام، بر گردنت حمیل چو دست شکسته‌ام. مانند تو که روز خوشی را ندیده ای، من نیز دل به هیچ امیدی نبسته‌ام. دیگر اسیر قسمت و تقدیر می شوم، از این تلاش بیهوده دلگیر می شوم. گم می شوم درون خودم مثل گردباد، کم کم به نام هیچ فراگیر می شوم.